از دور با دیدن سردر بیمارستان گریم شدت گرفت و گفتم اینجا نه، برو یه جای دیگه. حسام کلافه گفت مشکلش چیه هما؟ اینجا بهترین بیمارستان این منطقه است. با این حال و روزت کجا ببرمت؟ با گریه گفتم هانیه، مامانم اینجا بستری بود. از اینجا خاطره خوبی ندارم. تو رو خدا منو ببر. حسام کفری دور زد و غرغر کنان گفت حالا اینقدر غر بزنی تا این بچه تو ماشین به دنیا بیاد. ای خدا، من از دست شما چی کار کنم؟ از درد دیگه نایه حرف زدنم نداشتم. جلوی بیمارستان دیگه‌ای با کمک پرستار و حسام روی ویلچر نشستم و به سمت بخش زنان رفتیم. قبل اینکه حسام ازم دور بشه با التماس رو کردم بهش و گفتم حسام، اگه من بیرون نیومدم مراقب بچه‌م باش. تو رو خدا نذاری این بچه هم عین من حسرت به دل بمونه ها. حسام اخماش تو هم رفت و گفت برمیگردی هما، همراه پسرمون به سلامت برمیگردی خونه. غیر این باشه هرگز نمیبخشمت. اینو گفت و با حالی خراب رو گرفت ازم. دست خودم نبود. کل اون مدت وحشت اینو داشتم که نتونم واسه بچه‌م مادری کنم. حالا با دردی که 2 ماه زودتر به سراغم اومده بود، این ترس و وحشت بیشتر شده بود. خاله هم تازه رسیده بود، اما به هیچ کسی اجازه داخل اومدن ندادن. زبونشون رو درست بلد نبودم و نمیدونستم دارن چی کار میکنن. یه سری کارا انجام دادن و بعد از چند دقیقه‌ای که داشتن با هم حرف میزدن، در نهایت وقتی درد و گریه شدید منو دیدن، روی تختی خوابوندنم و به سمت اتاق عمل بردن. باورم نمیشد داشتم زایمان میکردم. زن جوونی با لبخند بالای سرم ایستاد و به فارسی گفت دختر قشنگ، یه کم دیگه صبر کنی، پسر خوشگله تو بغلته. با دلهره گفتم آخه هنوز 2 ماه وقت داشتم. عیب نداره دخترم. خیلی از بچه‌ها تو 7 ماهگی به دنیا میان. مشکلی نیست. فقط ازت میخوام تا 5 بشماری. خیره شدم تو چشمای قهوه‌ای رنگش. 1 2 3. چشمام ناخودآگاه سنگین شد. درد انگار پر کشید و با وجود تلاشی که برای باز نگه داشتن چشمام میکردم، چشمام بسته شد و از حال رفتم. سلام به روی ماه همه شما عزیزای دلم. امیدوارم هر کجای این کره خاکی هستید تندرستیتون برقرار باشه و حال دلتون عالی. سحر هستم، راوی سرگذشتای شما در کانال جادوی داستان با سحر. و امشب اومدم تا یه قسمت دیگه از سرگذشت مهیج هما رو تقدیم حضورتون کنم. قبل از اون ممنون میشم افتخار بدید و با سابسکرایب کردن کانال عضو ثابتی از خانواده دوست داشتنیمون باشید. چشم که باز کردم توی اتاق بزرگ بودم. نگاهی به اطراف انداختم. هیچ کسی کنارم نبود. زیر دلم درد میکرد و سردرد بدی داشتم. خواستم کسی رو صدا بزنم که در اتاق باز شد و خاله و حسام و عمو ایوب و همینطور ندا خواهر حسام وارد اتاق شدن. خاله با دیدن چشمای بازم با ذوق اومد جلو. گونه‌مو بوسید و با هیجان گفت ماشاءالله ماشاءالله، چه دختری. این دسته گل. انگار هانیه کوچیک شده. الهی بمیرم واسه دل حسرت کشیده ی خواهرم. کاش بود و این روزو میدید. گیج و منگ نگاهی به حسام که لبخند از لبش دور نمیشد انداختم و گفتم اما بچه ما که پسر بود. حسام خم شد و پیشونیمو با محبت بوسید و گفت سونوگرافی اشتباه کرده. بچه دختره. یه دختر ناز با چشمای درشت و سیاه. درست این مامانش. هیجان عجیبی کل وجودم رو گرفته بود. ناخودآگاه اش روی گونم نشست و گفتم الان کجاست؟ میتونم ببینمش؟ خاله دستی به صورتم کشید و با محبت گفت نگران نباشونم. حالش خوبه. منتها چون یکم عجله داشته این فسقلی باید چند روزی تو دستگاه تحت نظر بمونه. خودت هم 2-3 روزی اینجا مهمونی. انشالله بعدش با هم مرخص بشید. اتاق خصوصی واسط گرفتیم که راحت باشی. حسامم میتونه شب پیشت بمونه. ندا هم بهتون سر میزنه. منم که دیگه دل رفتم به خونه رو ندارم. به خدا از وقتی دیدمش انگار دوباره جوون شدم. اصلا این بچه با نوزادی هانی مو نمیزنه. انشالله بختش عین مادر بزرگش نباشه. اینو گفت و رو گرفت ازم. هر بار اسم هانیه رو می آورد اشکش در می اومد. 3 روز بعد از زایمانم وقتی حال عمومیم بهتر شد مرخص شدم. اما تا یه هفته دخترم توی بیمارستان بود و من روزی 3 بار همراه حسام می اومدم بهش سر می زدم. بعد از یه هفته دخترم به سلامتی از بیمارستان مرخص شد. منیر خانم با تلاشای عمو ایوب
تازه رسیده بود کویت و قرار بود تا چله دخترم پیشمون بمونه. اما ایوب قربونی کرده بود و خاله دوستاشو دعوت کرده بود. حس می‌کردم همایی که الان هستم خوشبخت‌ترین همای دنیاست. دختری تو آغوشم بود که بی‌نهایت شبیه به مادر جوانمرگ شدن بود. همسرم عین پروانه دورم میچرخید. خاله هم میرفت و میومد و اسفندود میکرد و منیر خانمم نمیذاشت دست به سیاه و سفید بزنم و با ذوق کل کارای بچه رو خودش انجام میداد. همون روزا بود که از طریق امیر خبر فوت خانم جون به گوشم رسید. با درد و رنج زیادی از دنیا رفته بود. انگار نمیتونستم باور کنم رفتنشو. نمیگم ناراحت بودم، اما خب خوشحالم نبودم. توی بی‌حسی عجیبی به سر میبردم. باورم نمیشد زنی به قدرت خانم جون با اون حال و روز از دنیا رفته باشه. زنی که یه تنه سرنوشت من و خیلیای دیگر رو عوض کرده بود. زنی که خودخواهانه تا آخرین لحظه زندگیش حق رو به خودش میداد و بابت خطاهاش هرگز پشیمون نشده بود. عمو محمود ازم خواسته بود برای مراسم خاکسپاری و تقسیم ارث برم ایران. اما من نه نیازی به ارث داشتم و نه دلم میخواست تو مراسم شرکت کنم. درسته بخشیده بودمش. البته اونم به خاطر آقا جون و پدرم. اما نمیتونستم تلخی‌ها و تندیاشو فراموش کنم. هنوز زنگ صداش تو گوشم بود. وقتی سرم جیغ میکشید و بهم میگفت تو یه بچه ناپاکی. به عمو محمود گفتم دل اومدن رو ندارم. شرایطش رو هم ندارم. با یه نوزاد که تازه 1 ماه شده بود و هنوز نسبت به همسن و سالای خودش کوچیک و ظریف بود و نیاز به مراقبت داشت، نمیتونستم برم ایران. بهش گفتم امیر از طرف من وکیله و هر سهمی قراره به من برسه به نام اون بزنن. نمیخواستم ریالی از پول اون زن وارد زندگیم بشه. از طرفی میدونستم امیر هنوز پول لازمه. واسه همین با وجود مخالفتش و عمو گفتم سهم الارث من رو به نام امیر و 2 برادر دیگم بزنه. از نظر خانم جون من یه بچه ناپاک بودم. پس دلیلی نداشت سهمی از ارثش داشته باشم. تازه پدر من قبل از خانم جون فوت شده بود و این لطف عمو بود که داشت بهم سهم میداد. وگرنه به لحاظ قانونی سهمی عاید من نمیشد. زندگی بر وفق مرادمون بود. دختری که به خواست خودم و موافقت بقیه اسمش رو هانیه گذاشته بودم جلوم قد میکشید و من سعی میکردم به بهترین شکل ممکن تربیتش کنم. دلم نمیخواست دخترم کمبودای مادر و مادر بزرگشو داشته باشه. واسه همین به شدت روش حساس بودم. هانیه به قدری ناز پرورده بود که گاهی باعث ترس خودم میشد. هر چیزی میخواست هنوز از دهنش در نیومده براش فراهم میشد و اونقدر مورد محبت همه بود که اجازه نمیدادن قطره اشکی به چشمش بشینه. اما ایوب عاشقانه دوستش داشت و هر روز قبل از رفتن به خونه به بهونه دیدن هانیه سری به خونمون میزد و خاله اگر یه روز نمیدیدش صبح شب نمیشد. مخصوصاً که از بین نوه‌هاشون فقط هانیه بهشون نزدیک بود. واسه همین علاقه شدیدی بهش داشتن و منم بابت این عشق و علاقه بی‌نهایت از صمیم قلبم خوشحال بودم. هانیه جلوی چشم ما بزرگ میشد و قد میکشید. دخترک 4 سالم شبیه فرشته ها بود. اونقدر شیرین و با نمک بود که دل هر کسی با دیدنش آب میشد. فارسی رو خیلی روون حرف میزد و انگلیسی رو هم در حد نیاز بلد بود و گاهی کلمات عربی رو هم قاطی حرفاش میکرد. منم به توصیه حسام مشغول خوندن زبان عربی و انگلیسی بودم و در کنارش باشگاه میرفتم و روزی چند ساعت هانیه رو به خاله میسپردم و واسه خودم وقت میذاشتم. از ایرانم بیخبر نبودم. ایمان و لیلا بعد از چند سال زندگی هنوز صاحب بچه نشده بودن. گویا مشکل از لیلا بود. لیلایی که اصرار داشت به جدایی و ایمانی که عاشقانه دوستش داشت و راضی نمیشد به ترک کردنش. گهگاهی به خواست ایمان با لیلا حرف میزدم و ازش میخواستم دست برداره از اصرار بی خودش برای جدایی و دل بده به دل مردی که همه جوره عاشقشه. لیلا اما خودش رو کم میدید واسه ایمان. میگفت ایمان عاشق بچه هاست. حقش نیست به خاطر من از این نعمت محروم بشه. دکترای زیادی رفته بودن اما همه آب پاکی رو دستشون ریخته بودن و با صراحت گفته بودن مشکل از لیلاست و هرگز نمیتونه مادر بشه. امیر هم بعد از بهبودی نسبی مادرش برگشته بودن شهر خودمون و بعد از اتمام کار ساختمون و موقع سند زدن تازه متوجه شده بود که واحد هنوز به نام خودشونه و با وجود اصرارش برای برگردوندن اون واحد نتونست منو راضی کنه. بالاخره کوتاه اومد و اون واحد رو قبول کرد. 1 سال بعدم با یکی از اقوام دور مادرش عقد کرد و خیلی زودم عروسی گرفتن و صاحب یه پسر شدن. هیچ وقت نفهمیدم بین امیر و همکلاسی امین چی گذشت. هرچی که بود امیر میگفت اون دختر قسمت من نبوده و به طور سنتی ازدواج کرد.
زندگی خوبی هم داشت. امین در حال گذراندن دوره تخصصش بود و با وجود اصرار سارا قصد ازدواج نداشت و میخواست از ایران خارج بشه. یادم اردیبهشت ماه بود و 5 سالی میشد برنگشته بودم ایران. و با وجود زندونی بودن جمیل و رقیه و خبر فوت ابوذر که به تازگی به همون رسیده بود، بعدم نمیومد سفری به ایران داشته باشم و همراه ایمان و لیلا بریم شمال و کمی استراحت کنیم. یادم 6 اردیبهشت ماه بود و حسام تو اینترنت دنبال هتل‌های خوب تو شمال میگشت، سمت ساری و رشت، تا 10 روز دیگه که قرار بود بریم ایران برنامه‌مون مشخص باشه و بدونیم از قبل قراره کجا بریم و محل اقامتمون رو بدونیم کجاست. سرم گرم بافتن موهای هانیه بود و زیر لب ترانه‌ای رو زمزمه می‌کردم که گوشیم زنگ خورد. بدون اینکه دست از کار بکشم نگاهی به صفحه گوشیم انداختم. مصطفی بود. ابری بالا انداختم و گوشی رو برداشتم. صدای نگرانش دلهوره به جونم انداخت. سلام، خوبید؟ چه خبر؟ احوال پرسی گرمی باهاش کردم و بعد پرسیدم چیزی شده؟ نگران به نظر میاد. کمی مکث کرد و گفت باید یه چیزی رو بهتون بگم. یعنی نمیدونم چطور بگم، ولی ایمان جز شما کسی رو نداره. کلافه گفتم حرفتون رو بزنید. ببینید، ازتون میخوام آروم باشید. دیشب لیلا خانوم تو خونه، یعنی عین همیشه بحثشون بوده با ایمان سر همون موضوعاتی که خودتون میدونید. ایمان از خونه میزنه بیرون و وقتی نیمه شب برمیگرده جسم بیجون لیلا رو وسط سالن خونه میبینه. یهو انگار کل بدنم یخ کرد و وحشت زده گفتم چی میگی؟ لیلا دیشب با من حرف زد. حالش خوب بود. مکسی کرد و بعد گفت به خدا همه تو شوکیم. علت فوت مشخص نیست. از ایمان شکایت کردن، انداختنش بازداشتگاه. ایمان داره دیوونه میشه اینجا. به نظرم باید هرچه زودتر بیای ایران. همین امروز. به خدا ایمان دووم نمیاره. فوت لیلا از یه طرف، افتادنش تو بازداشتگاه از یه طرف دیگه. من وثیقه آماده کردم. احتمالاً بتونم تا قبل از پایان وقت اداری درش بیارم. ولی هنوز هیچی معلوم نیست. راستینو یادم رفت بهت بگم. ایمان خونه‌ای که توش زندگی می‌کرد و به همراه زمین و اون شرکتی که داشت، همه رو به نام لیلا کرده. این کارو کرده بود تا لیلا دلش گرم شه و کمتر بهونه جدایی بگیره. به خیال خودش اینجور لیلا باور می‌کرد که ایمان هیچ میلی به جدایی نداره و لیلا رو فقط واسه خودش می‌خواد، نه بچه. واسه همینم سند خونه تو رو من واسه وثیقه گرفتم. با نگرانی گفتم هر سندی لازمه بذار و درش بیار. هر کاری لازمه انجام بده تا اون تو نمونه. من همین الان میرم فرودگاه. به هر شهری بلیت میگیرم و تو اولین فرصت خودم رو میرسونم. لطفاً منو بی خبر نذار. اینا رو گفتم و با نگرانی تلفن رو قطع کردم. تموم بدنم میلرزید. حسام که با شنیدن صدام از اتاق بیرون اومده بود، نگران به سمتم اومد. چی شده هما؟ با صدایی که به سختی از گلوم خارج میشد ماجرا رو واسش گفتم. دیگه طاقت نداشتم. زانوهام خم شد و روی مبل افتادم و با صدای بلندی زدم زیر گریه. ناراحتیم بابت فوت لیلا از یه طرف، نگرانیم بابت حال و روز ایمان از طرف دیگه داشت دیوونم میکرد. حسام دستورشونم انداخت و گفت آروم باش عزیز دلم. ببین هانیه رو چطور ترسوندی. دست دراز کردم و هانیه رو که اش تو چشماش حلقه زده بود بغل کردم و با گریه گفتم برام بلیط بگیر حسام. باید برم ایران. همین امروز. حسام با ناراحتی باشه‌ای گفت و گوشیش رو برداشت تا برای گرفتن بلیط هماهنگ کنه. چند دقیقه طول کشید تا تلفن رو قطع کرد و گفت فقط یه جای خالی تو پرواز امروز هست. مقصدش اهوازه و 4 ساعت دیگه بلند میشه. من گفتم برای فردا برامون بلیط بگیره تا منم بتونم. سراسیمه از جا بلند شدم و گفتم نه، من باید برم. ایمان تنهاست. باید برم. فردا دیره حسام جان. همین بلیطو برای من بگیر. هانیه رو بسپر به مادرتو، خودت فردا بیا. من باید برم یه ساک کوچیک جمع کنم. مهلت مخالفت رو به حسام ندادم. با حالی خراب به سمت اتاقم رفتم و سر یه چمدون کوچیک بستم. وسایل شخصی هانیه رو هم تو ساک خودش گذاشتم و چند تا از عروسکای مورد علاقه‌ش رو براش کنار گذاشتم تا با خودش ببره خونه خاله. میدونستم خاله عین چشماش مراقبشه. گاهی پیش می اومد 1-2 روز خونه‌شون میموند و به این رفت و آمد عادت داشت. خودم هم سری لباس پوشیدم و از اتاق بیرون زدم. حسام با دیدنم از روی مبل بلند شد. داری عجله میکنی عزیزم. هنوز چیزی نشده که. ایمانم بیگناه باشه امروز نه فردا آزاد میشه. رفتن تو دردی رو دوا نمیکنه. با نگرانی گفتم چی میگی حسام؟ ایمان عین برادر منه.
تو این سالها هر وقت بهش نیاز داشتم پیشم بوده. چطور میتونم تو این شرایط تنهاش بذارم؟ درد من بازداشت بودنش نیست، چون میدونم بیگناه و آزاد میشه. من نگران خودشم. اون عاشق لیلا بود. اونقدر عاشقش بود که به خاطرش قید بچه رو زده بود. من باید کنارش باشم تو این شرایط. نمیتونم تنهاش بذارم. خم شدم. هانیه رو که با بغض داشت نگاه میکرد بغل گرفتم و چند دقیقه باهاش حرف زدم و ازش قول گرفتم که مامان جونش رو اذیت نکنه و تا برگشت ما بیقراری نکنه. حسام با بیمیلی وسایل رو تو ماشین گذاشت. چون هنوز فرصت داشتیم اول هانیه رو بردیم خونه خاله. دم در ماجرا رو واسه خاله توضیح دادم و بعد از کلی سفارش هانیه رو بهش سپردم و خودم همراه حسام راهی فرودگاه شدم. تو مسیر رسیدن به اهواز اونقدر گریه کرده بودم که سردرد بدی گرفته بودم. ساعت 4 عصر بود که رسیدم اونجا. مصطفی تونسته بود ایمان رو با وثیقه بیرون بیاره، اما تو پیامی که بهم داده بود گفته بود ایمان تو همون بازداشتگاه اونقدر سرش رو به این ور اون ور کوبیده که مستقیم منتقلش کردم به بیمارستان. از همون فرودگاه تاکسی گرفتم و اسم بیمارستان رو به راننده دادم. دل تو دلم نبود تا هرچه زودتر ایمان رو ببینم. ایمان واسه من یه برادر ناتنی ساده نبود. حامی و پشتیبانی بود که همیشه میتونستم بهش تکیه کنم. ایمان دقیقاً همون کسی بود که به قول هانیه میتونستم تو هر شرایطی بهش اعتماد کنم. چمدون کوچیکم رو برداشتم و وارد بخش اورژانس بیمارستان شدم. اسم و فامیلش رو گفتم و منو راهنمایی کردن تا برم پیشش. وارد اتاق که شدم پرده رو کنار زدم و با نگرانی سرکی به داخل کشیدم. ایمان روی تخت دراز کشیده بود و سرش رو بسته بوده و سرومی تو دستش بود. مصطفی هم با حالی خراب کنارش نشسته بود. رابطه ایمان و مصطفی شبیه به وکیل و مراجع نبود. اونا با هم حسابی رفیق بودن. این دوتا برادر. مصطفی منو که دید سری از جا بلند شد و اشاره کرد بیرون بریم. با نگرانی گفتم حالش چطوره؟ سری تکون داد. داغونه. انقدر بیقراری کرد بهش آرام بخش زدن تازه خوابش برده. بیا بریم تو محوطه. همراهش وارد محوطه بیمارستان شدم. انگار دیگه زانوهام تحمل وزنمو نداشتن. با گریه روی نیمکتی نشستم و گفتم تو رو خدا درست بگو چی شده؟ چی شد که این اتفاق افتاد؟ لیلا که حالش خوب بود. چند ساعت قبل از اون اتفاق با من حرف زده بود. داشتیم برنامه سفر میچیدیم. مصطفی چنگی به موهاش زد و با صدای گرفته‌ای گفت سر شب دوباره سر بچه با ایمان بحثش میشه. ایمان آسی شده بود از دستش. هرچی بهش میگفت من بچه نمیخوام انگار به گوشش نمیرفت. میگفت تهش خسته میشی و میری زن میگیری. اصرار به طلاق داشت. من بهشون پیشنهاد داده بودم از پرورشگاه یه نوزاد بیارن و خودشون بزرگ کنن. ایمان راضی بود. منتها لیلا قبول نمیکرد. گاهی که بهشون سر میزدم متوجه میشدم جفتشون به هم ریختن. من نمیدونم اون شب دقیقاً چی بینشون گذشته. هرچی هم گفتم از حرفای تیکه تیکه ایمان بوده. اما شواهد نشون میده لیلا خودش رو از بین نبرده. چون هیچ قرص و حتی ورق خالی قرصی پیدا نشده. دستاش هم سالمه. جواب پزشک قانونی فردا به دستمون میرسه. هرچند اون جواب چیزی رو تغییر نمیده. به هر حال ایمان عزیزش رو از دست داده و من نمیدونم بتونه این غم و دووم بیاره یا نه. آهی کشیدم و گفتم چیکار کنم براش؟ من واقعا شوکه شدم. شما بگو چیکار کنم تا حالش بهتر بشه. کنارش باش. میدونی که جز شما کسی رو نداره. پس لطفاً تنهاش نذار. روی صندلی نشستم و با غصه خیره شدم به مردی که انگار یک شب پیر شده بود. ایمان تکونی خورد و چشماش باز شد. با دیدن من اخ می‌کرد و گفت تو اینجا چیکار می‌کنی هما؟ خواسته روم رو از دستش بکنه که مانعش شدم. دست روی دستش گذاشتم و گفتم نکن ایمان، خودتو نابود کردی. سرشو کوبید به بالش و با غم عمیقی گفت به درک، به جهنم. زندگیم رفته، جونم رفته. قصه سر و دست منو میخوری؟ کلافه گفتم به خودت آسیب بزنی لیلا برمیگرده. فکر میکنی اون دوست داشت تو اذیت بشی؟ یادت رفته طاقت دیدن اخمت رو هم نداشت؟ نالید. اگه طاقتشو نداشت پس چرا این بلا رو سرم آورد؟ ببین با من چی کار کرده؟ اگه جلومو نمیگرفتن تو همون بازداشتگاه بلایی سر خودم میآوردم. من بدون لیلا نمیتونم هما، نمیتونم. همون لحظه مصطفی پرده رو کنار زد و گفت اگر حال عمومیش خوبه برم برای کارهای ترخیصش. با نگرانی گفتم بهتر نیست یه شب دیگه اینجا بمونه؟ مصطفی کمی دست کرد. بهتر که هست. منتها مراسم، یعنی خانواده لیلا گویا میخوان اول صبح لیلا رو به خاک بسپرن. ایمان با شنیدن این حرف سراسیمه از جا بلند شد.
مهلت دخالت من نداد و سری سرم رو از دستش کشید و با خش گفت من باید تو مراسمش باشم. اصلا به چه حقی میخوام بدون من خاکش کنن؟ اون زن من بوده. میفهمی؟ زندگی من بوده. لگدی به میز جلوی تختش زد و با وجود تلاش من و مصطفی برای نگه داشتنش با خشم ما رو کنار زد و به سمت در خروجی بیمارستان رفت. وحشت زده دنبالش دویدم. از دستش مایه قرمز می اومد و رنگ به صورت نداشت. مصطفی هم به اجبار رفت دنبال کارای تصفیه حساب بیمارستان. تو محوطه بیمارستان بالاخره بهش رسیدم. از پشت بازوش رو گرفتم و نگهش داشتم. ایمان عزیزم نکن. تو رو به روح لیلا نکن. کسی نخواسته بدون تو لیلا رو به خاک بسپره. اصلا لیلا هنوز تو سردخونه پزشکی قانونیه. معلوم نیست کی تحویلش بدن. قطعا باید تو مراسم شرکت کنی. اما نه با این حال و روز. بیا یکم بشین. تو رو خدا تن و بدن منو نلرزون. به زور نشوندمش روی نیمکت و بطری آبی به دستش دادم. بدون اینکه آب رو از دستم بگیره خیره شد به نقطه‌ای و زمزمه کرد چطور بدون لیلا زندگی کنم هما؟ چطور؟ اشک نشست روی گونش. سرش رو پایین انداخت و شونه‌هاش به لرزه افتاد. لرزش شونه‌هاش آتیش به جونم میزد. با بغض بغلش کردم و سعی کردم دلداریش بدم و آرومش کنم. اما داغ دلش با هیچ حرفی آروم نمیشد. اونقدر پریشون احوال بود که انگار اصلا حرفای منو نمیشنید. به سختی راضیش کردیم بریم خونه. سوار ماشین مصطفی شدیم و به سمت خونه رفتیم. آپارتمان من هنوز خالی بود و لیلا ماهی یه بار کسی رو میفرستاد تا اونجا رو تمیز کنن. واسه همین با وجود اصرار ایمان مبنی بر رفتم به خونه خودش و من راضی نشدم و به زور بردمش خونه خودم. آرام بخشی به زور به خوردش دادم و وقتی خیالم راحت شد که اثرش رو کرده و داره خوابش میبره رفتم تو سالن. روبروی مصطفی نشستم و گفتم از کجا میدونی فردا مراسمشه؟ مگه تحویلش دادن؟ نه، اما گویا هر آزمایشی لازم بوده انجام دادن. الان داشتم با یکی از دوستام صحبت میکردم. تو پزشک قانونی کار میکنه. گزارش رسمیش رو هنوز نزدن. اما میگفت مرگ لیلا به دلیل سکته قلبی بوده. اثری از قرص و دارو و مسمومیت نبوده. و احتمالاً از فشار عصبی سکته کرده. چی بگم؟ واقعاً موندم چی بگم. ایمان همین جوریش داغونه. علت مرگو بفهمه بدتر میشه. ببین چقدر فشار رو زن بیچاره بوده که سکته قلبی کرده. اونم تو این سن. خدا بهمون رحم کنه. رفیقم که اینو گفت زنگ زدم با پدر لیلا صحبت کردم. پشیمون بود از شکایت کردنش. کلی هم معذرت خواهی کرد. حال خوبی نداشت. اما قبول داشت که ایمان تو این ماجرا بی تقصیر بوده. براش توضیح دادم بحثشون سر چی بوده. حتی گفتم ایمان واسه اینکه بحث کشدار نشه از خونه زده بیرون. خیلی شرمنده بود. میخواست بیاد دیدن ایمان منتها گفتم فعلا نیاد بهتره. گفت واسه مراسم خبر میده بهمون. احتمالاً همون فردا باشه. خسته از روز پردرد سری که داشتم از جا بلند شدم و گفتم من میرم یه زنگ به حسام بزنم. ببینم فردا میاد یا نه. خودم هم خیلی خستم. شما هم اگر خونه کاری ندارید برید اتاق مهمون بخوابید. بعید میدونم با قرصایی که ایمان خورده تا صبح بیدار بشه. مصطفی سری تکون داد و به سمت اتاق مهمون رفت. چون شرایط ایمان جوری نبود که من تنهایی از پسش بر بیام. وجود مصطفی اون شب تو خونه لازم بود. واسه همین قبول کردم. من وارد اتاقم شدم و اول تماسی با حسام گرفتم. بعد از احوال پرسی و جوی حال هانیه شدم پرسیدم کی میای حسام؟ بلیط گرفتی؟ حسام مکسی کرد. نمیتونم بیام هما. یه مشکلی تو باشگاه پیش اومده. یکی از مربیامون آسیب جدی دیده. پای منم گیره. باید باشم این ماجرا رو حل کنم. با ناراحتی گفتم یعنی نمیخوای بیای؟ خب من اینجا تنهام. ایمان حالش خوب نیست. واقعا نیاز دارم باشی حسام. میگی چی کار کنم عزیزم؟ منم گرفتار شدم. اگه نمونم ممکنه کار به جاهای باریک بکشه. قسم بود فردا بیام. اما طرف کویتیه. شکایت کنه ازم دمارمو در میارن. فعلا دارم تلاش میکنم با پول ساکتش کنم تا ماجرا ختم به خیر بشه. کلافه باشی گفتم و خواستم قطع کنم که حسام گفت دلخور نشو ازم هما جان. من اینجا باشم بهتره. هانیه رو که نمیتونیم مدت طولانی بسپریم دست مامان. خودش 1000 جور گرفتاری داره. هر هفته مراجعه یه دکتر داره. برای درد پاشم که میدونی. مرتب باید بره استخر. نمیتونه هانیه رو تنها بذاره که. من باشم تا اونم بتونه به کارای خودش برسه. بعدم کلی بهونه آورد تا بالاخره قانعم کرد که نیومدنش به نفع جفتمونه. نمیدونم اما چرا دل من شور میزد. حس میکردم داره چیزی رو ازم مخفی میکنه. راستش تو اون سالها رفتار بدی ازش ندیده بودم. ما رو دوست داشت. علاقش رو راحت ابراز میکرد.
سر وقت میرفت و برمیگشت. منم آدمی نبودم که روش حساس باشم و بخوام تو کاراش دقیق بشم. یعنی اینجور واسه خودم بهتر بود. اما یکی دو بار ازش یه چیزایی دیده بودم. یه بار یادمه تو تولد 1 سالگی هانیه بود. از سر شب هم ریخته بود و آخر شب تو اتاق در حالی که داشت به انگلیسی با یکی که پشت تلفن بود بحث می‌کرد، پیداش کردم. خودش میگفت از مربیای باشگاهه، اما من حس می‌کردم هنوز کم و بیش با اون دختر آمریکایی در ارتباطه. یه بارم همین 6 ماه قبل بود که یه شب دیر وقت اومد خونه. لباسش بوی عطر زنونه میداد و رد کمرنگ رژ لبی روی پیراهنش بود که ادعا می‌کرد مال منه. منم راستش خسته بودم از جنجال و ماجرا. واسه همین زیاد پیگیر نشدم و سعی کردم قبول کنم که من حساس شدم و حسام خطایی نکرده. مخصوصاً که حسام اونقدر حواسش جمع زندگی بود که نمیتونستم باور کنم داره پاشو کج میذاره. از طرفیم دلم نمیخواست آرامش دخترکم به هم بخوره. صبح زود با صدای بسته شدن در اتاق ایمان که درست کنار اتاق خودم بود چشم باز کردم. سریع از جا بلند شدم و به سمت سالن رفتم. ایمان با حال و روزی پریشون روی مبل نشسته بود. سرشو که بالا گرفت عمیقاً دلم براش سوخت. چشماش شده بود قرمز قرمز و زیر چشماش بدجور گود افتاده بود. با غصه کنارش نشستم. چشمش که به من افتاد آروم گفت لباس مشکی ندارم اینجا. کلید خونه رو بده برم لباس بردارم. کلیدو از تو کمد برداشتم و گفتم بیا با هم بریم. ایمان چنگی به موهاش زد و کلافه گفت میخوام تنها باشم هما. با سماجت جلوتر ازش در واحدو باز کردم و گفتم هر وقت من برگشتم کویت تا جون داری تنها باش. الانم بحث نکن دیر میشه. خسته با قدم‌های سوس دنبالم راه افتاد. در خونه رو که باز کردم و داخل شدیم واسه لحظه‌ای حس کردم قلبم فشرده شد. عکسای عقدشون روی دیوار بود. شال کرم رنگی روی صندلی میز ناهارخوری. ظرفی پر از میوه روی میز. دست کلید عروسکی لیلا. هر کدوم از این نشونه‌ها به تنهایی میتونست ایمان رو از پا در بیاره. ایمان مات و مبهوت روبروی عکس عقدشون ایستاد. دستی به قاب عکس کشید و با حسرت گفت کاش اون شب نحس از خونه بیرون نرفته بودم. شاید میتونستم نجاتش بدم. چند تا نفس عمیق کشید و یه دفعه زانوهاش خم شد. و با صدای بدی زمین خورد و زد زیر گریه. در حالی که نمیتونستم جلوی سیل اشکام رو بگیرم، جلو رفتم و زیر بازوشو گرفتم. قلبم داشت آتیش میگرفت بابت دیدن حال روزش. بلندش کردم و نشوندمش روی مبل. تو رو به روح خودش قسم نکن ایمان. انقدر خودتو عذاب نده. با عذاب دادن چی حل میشه؟ یه دفعه سرش رو بالا گرفت و با حالت خاصی گفت پدر و مادرم سلمان و هانیه رفتن. لیلا رفت. من چرا زندم هما؟ من که کسی رو ندارم. چرا این قلب لعنتی هنوز میزنه؟ جلوش زانو زدم و حرفی که اون سالها قبل تو همین شرایط به من زده بود رو با التماس بهش گفتم. منو داری ایمان. منی که جز تو زندگیم به هیچ کسی اعتماد ندارم. به خاطر من اگر واقعا هانیه رو دوست داشتی به وصیتش عمل کن. قول داده بودی همیشه مراقب من باشی. اگر تو نباشی من چطور تو این دنیای بیرحم دووم بیارم؟ سرشو گذاشت رو مبل و چشماشو بست. با ناراحتی از جا بلند شدم و به سمت اتاق خوابشون رفتم. در کمد رو که باز کردم چشمم به لباسا و لوازم آرایشی لیلا افتاد. سری چمدونی از بالا برداشتم و تون تون همه رو تو چمدون ریختم و زیر تخت گذاشتم. ایمان اگر این وسیله ها رو میدید نابود میشد. بعدم از بین لباساش پیراهن و شلوار مشکی برداشتم و سری اتو زدم و بردم تو سالن. ایمان جنین بار تو خودش جمع شده بود و قاب عکس تکیه لیلا تو بغلش بود. میدونستم چقدر دوستش داره. میدونستم بعد از دست دادن تموم خانواده‌اش دل بسته بود به لیلا و محبت عمیقش. کاش خدا یه بچه بهشون میداد. کاش لیلا قبول میکرد از پرورشگاه بچه بیاره. اون وقت هم خودش زنده بود، هم ایمان به این حال و روز نمیافتاد. دستی به شونش زدم و گفتم لباس تو زدم. بپوش بریم که دیر میشه. بیرمق از جا بلند شد. لباسو برداشت و رفت تو اتاق مهمون و خیلی زود حاضر شد و بیرون اومد. به بهونه حاضر شدنم کشوندمش تو واحد خودم. راستش ترس اینو داشتم که بلایی سر خودش بیاره. حتی وقتی ایمان تو سالن نشسته بود و من داشتم صبحونه حاضر میکردم، مختصر همه حرفاشو به مصطفی گفتم. مصطفی با اخمایی در هم گفت میدونم حالش خیلی بده. ایمان واقعا تنهاست. تا الانم اگر بلایی سر خودش نیورده به خاطر تو بوده. میدونم زندگی تو ول کردی و اومدی اینجا و باید خیلی زود برگردی. اما ازت خواهش میکنم بزرگی کن و به این زودی ایمانو تنها نذار. بذار این بحرانو رد کنه. دروغ چرا؟ خودم هم قصد نداشتم به این زودی تنهاش بذارم. حتی تو فکرم بود با خودم ببرمش کویت
تا حال و هوایی عوض کنه. جمعیت زیادی برای مراسم خاکسپاری لیلا اومده بودن. هرچند ما کسی رو نداشتیم، اما لیلا خانواده پر جمعیتی داشت و به خاطر مرگ ناگهانیش تو جوانی خیلی‌ها تو مراسم شرکت کرده بودن. ایمان با قدم‌های سنگین به سمت مزار رفت. گریم لحظه‌ای بند نمی‌اومد و حسن به خاطر حال و روز بد ایمان بود. با دستای خودش تو اوج غم و بی‌پناهی لیلا رو به خاک سپرد. میونه درد و غم و رنج فراوون لیلا به خاک سپرده شد و پرونده زندگیش بسته شد. چند روزی از فوت لیلا گذشته بود و ایمان خودش رو تو اتاقی حبس کرده بود و تو هیچ کدوم از مراسم‌ها شرکت نمی‌کرد. به اجبار من کمی غذا می‌خورد و قاب عکس لیلا رو لحظه‌ای از خودش دور نمی‌کرد. با حسام و هانیه در تماس بودم. هانیه مدام از دلتنگیش میگفت و میخواست من زودتر برگردم. حسام اما حرف خاصی نمیزد. حال ایمانو میپرسید. از کارش میگفت و در نهایت تاکید میکرد هر وقت خواستم برگردم کویت بهش خبر بدم تا برام بلیط بگیره و همین تاکیدای زیادش منو به فکر انداخته بود. حس میکردم از بی خبر رفتنم میترسه. حس زنانم هیچ وقت بهم دروغ نمیگفت. وقتی از خاله شنیده بودم که هانیه شبا پیش اونا میخوابه و حسام تنها تو خونه خودمون، همین باعث شده بود شک و تردیدم بهش بیشتر بشه. هفتم لیلا که گذشت انگار ایمانم کمی آرومتر شد. هرچند ساکت بود و هیچ حرفی نمیزد، اما غذاشو میخورد و هر از گاهی جواب سوالاتم رو میداد. خاله بزرگه و عمه وسطی لیلا هم اومده بودن و ازم کلید گرفته بودن و با اجازه ایمان کل وسایل لیلا رو از خونه برداشته بودن. ایمان میگه وقتی خودش نیست وسایلش به دردم نمیخوره. منم با اجازه خودش با سمساری هماهنگ کردم و کل وسایل خونه رو فروختم. اول فکر میکردم وسیله ها جهیزیه لیلاست، اما خالش گفت ایمان اجازه نداده لیلا جهیزیه بیاره و همه وسایل رو خودش خریده. طلاهاش رو هم سپردم به مادرش. نمیخواستم رد و اثری ازش بمونه، چون با دیدن هر رد آشنایی ایمان به هم میریخت. خونه در عرض یه هفته خالی شد. وسایل شخصی ایمانو آوردم آپارتمان خودم و از عمو ایوب خواستم برای ایمان ویزا جور کنه تا بعد از 40 با خودم ببرمش کویت. ایمان مخالف بود، اما من قصد نداشتم به این زودی تنهاش بذارم، مخصوصا که مدام از مردن حرف میزد، از اینکه هیچ امیدی به آینده نداره و دلیلی واسه زندگی کردنم نداره. اما ایمان دل و دماغ سر کار رفتن هم نداشت. حتی پا تو خونش هم نمیذاشت و تنها همدمش قاب عکس لیلا بود. خرداد ماه به آخر رسیده بود که ویزای ایمان آماده شد، اما ایوب میخواست برامون بلیط بگیره. اما ایمان راضی به اومدن نمیشد. میگفت این خیابونا، کوچه ها، درختا همه منو یاد لیلا میندازه. تمام تفریحش این بود که یه روز در میون گل بخره و بره سر مزارش. میگفت اگر از اینجا برم دووم نمیارم. منم قصد نداشتم تنهاش بذارم. بالاخره اونقدر سماجت کردم که راضی شد برای اول تیر ماه بلیط بگیریم. بلیطو گرفتم و تاریخ و ساعتش رو به حسام گفتم تا بیا دنبالمون. به شدت دلتنگ دخترکم بودم و دلم میخواست زودتر بغلش بگیرم. نمیدونم از شانس خوبم بود یا بدم که درست 3 روز قبل از پرواز از طرف دفتر هواپیمایی بهم زنگ زدن و گفتن اون پرواز کنسل شده و اگر بخوام میتونم واسه 2 روز قبل از اون تاریخ یا 3 روز بعدش برام بلیط بذارن. منم اونقدر دلتنگ بودم که گفتم واسه 2 روز قبلش بذارن و این بار چیزی از تاریخ پرواز به حسام نگفتم. حسی بهم میگفت بی خبر برم ببینم حسام در نبود من چی به سر خونه زندگیم آورده. وسایلمون رو جمع کردیم و 2 روز زودتر از موعد رفتیم کویت. از همون فرودگاه هم ماشین گرفتیم و آدرس خونه خودم رو بهشون دادم. ایمان چمدونا رو برداشت و من کرایه رو حساب کردم و وارد ساختمون شدیم. جلوی در کفشا رو در آوردیم و تو چه کفشی گذاشتیم. وارد خونه که شدیم ساعت نزدیک 5 عصر بود و هیچ کسی خونه نبود. دلم لک زده بود واسه دیدن هانیه. واسه همین تصمیم گرفتم اول دوش بگیرم و لباس عوض کنم و بعد همراه ایمان سری به خونه خاله بزنم. میدونستم ایمانم با دیدن هانیه کمی حال و روزش بهتر میشه. تازه لباس عوض کرده بودم و داشتم شماره حسامو میگرفتم تا بیا دنبالمون که صدای خنده از توی راه رو به گوشم رسید و پشت بندش کسی رو در کلید انداخت. ایمان سری از روی ما بلند شد. همزمان در واحد باز شد و حسام دست در گردن زنی جوون که چهرش خوب تو خاطرم بود وارد خونه شدن. واسه لحظه‌ای حس کردم تمام بدنم یخ کرد. من روبروی راهرو ایستاده بودم، اما ایمان هنوز این صحنه رو ندیده بود. حسام اونقدر غرق اون زن بود که هنوز متوجه من نشده بود. تا وارد خونه شدن زنو به سمت خودش کشوند و بوسه عمیقی ازش گرفت و به انگلیسی گفت
از این فرصت 2 روزه باید خوب استفاده کنی. ما تو مبهوت داشتم نگاش میکردم. ایمانم انگار متوجه چیزی شده بود که با تعجب جلو اومد و تازه اون موقع بود که حسام متوجه ما شد و دست باچه از اون سم فاصله گرفت. دستمو مشت کردم و با چشمای پر از اشک خیره شدم بهش. قسم خورده بود رابطش با اون زن تموم شده. گفته بود اون زن زندگیش نبوده و معنی واقعی زندگی رو کنار من فهمیده. قدمی به عقب برداشتم. میخواستم برم جایی که دیگه چشمم به این مردک نیفته. اما سری پشیمون شدم. اونجا خونه من بود. کسی که باید میرفت قطعا من نبودم. حسام دست باچه بود و نمیدونست چی بگه. همه چیز اونقدر واضح و مشخص بود که جایی واسه دفاع نمونده بود. ایمان با نگرانی نزدیکم شد و گفت: هما جان، بیا بشین. داری میلرزی. بدون اینکه جوابش رو بدم لب باز کردم و رو به حسام با لحن سردی گفتم: وسایلتو جمع کن و گورتو از خونه من گم کن بیرون. این زنک هر جایی رو همین الان بنداز بیرون. نمیخوام پای هر نجاستی به زندگیم باز بشه. هرچند چند ساله با یه آدم نجس سر روی بالش میذارم. حسام گفت: اما هما. صدامو بالا بردم و فریاد زدم: هما و مرض، هما و زهر مار، گورتو گم کن از خونه من بیرون. چیه؟ فکر کردی این بارم میبینم و میگذرم؟ فکر کردی اونقدر احمقم که به خاطر دخترم تن بدم به زندگی با همچین مردی؟ یا فکر کردی فرار میکنم تا تو با این دختره هر جایی خوش باشی؟ برو گم شو بیرون حسام، چون دیگه نمیخوام ریخته تو ببینم. گور پدر بچه و فداکاری واسه اونو موندن کنار مردی که حتی یه لحظه هم لیاقت موندن نداره. دختر منم عین هزاران دختر دیگه میتونه بدون پدر زندگی کنه. ایمان بازومو گرفت و با ملایمت گفت: بیا بشین هما. اینجوری فقط خودتو داری داغون میکنی. با حالی خراب روی مبل نشستم. به خودم قول داده بودم قطره اشکی نریزم. این مرد لیاقت اشکای منو نداشت. من همون زمانم که اومدم فقط و فقط واسه خاطر دخترم بود. واسه آینده‌ای که دلم میخواست شبیه به گذشته خودم نباشه. اما گاهی نمیشه با تقدیر جنگید. اون چه که قرار باشه اتفاق بیفته، اگر هر چقدرم واسش فداکاری کنی و چشم بندی رو همه این خطاها، بازم اتفاق میفته. حسام اول در رو باز کرد و از اون زن خواست بیرون بره و بعد خودش برگشت داخل. وارد سالن که شد مکسی کرد و گفت: هما جان، بذار حرف بزنی. پوزخندی زدم و گفتم: هما جان، از چی حرف بزنی؟ در مورد برنامه این 2 روزت میخوای حرف بزنی؟ چیه؟ فکر کردی من هنوزم ایرانم؟ گفتی از فرصت نبودم استفاده کنی؟ هانیه رو انداختی گردن مادرتو، خودت به بهونه نگهداری ازش موندی تا به کثافتکاریات برسی؟ انقدر بیشرمی که روبروی من ایستادی و میخوای به من توضیح بدی؟ از جا بلند شدم. ضربه‌ای به تخت سینه‌اش کوبیدم و با جدیت گفتم: توضیح تو به مادرت بده، چون من هرچی لازم بوده رو دیدم و شنیدم. یه بار به خاطر بچم بهت فرصت دادم، اما دیگه همچین حماقتی نمی‌کنم. از خونه زندگی من گورتو گم کن. دیگه حرفی نزد. سرشو پایین انداخت و رفت تو اتاق و کمی بعد با ساکی از وسایل شخصیش بیرون اومد. راستش انتظار نداشتم اینقدر راحت بره. خیال می‌کردم میمونه و سعی می‌کنه با هم حرف بزنه. اما حسام خیلی راحت‌تر از چیزی که فکرشو می‌کردم کلید خونه رو روی میز گذاشت. ساکشو برداشت و بعد از خداحافظی آرومی از خونه بیرون زد. در رو که بست انگار ترکیدم. با صدای بلندی زدم زیر گریه. ایمان طفلک که حال روز خوبی نداشت با ناراحتی اومد کنارم نشست و گفت: آروم هما، میخوای صداتو بشنوه؟ به سختی جلوی گریه کردنم و گرفتم و گفتم: دیدی ایمان؟ دیدی چقدر راحت رفت؟ انگار از خودش بود بهش بگم برو. نه من واسش مهم بودم، نه هانیه. اون زنو به ما ترجیح داد و رفت. اصلا من به درک. هانیه چی؟ چطور دلش اومد به دخترش پشت کنه؟ ایمان سری تکون داد. چی بگم والا؟ من فکر میکردم زندگی خوبی داری باهاش. خودت گفته بودی حسامون حسام سابق نیست و سرش گرم زندگی مونه. گفتم خودمم نمیدونستم. از کجا باید میفهمیدم وقتی رفت و آمدش سر وقت بود؟ وقتی کل حواسش به ما بود. وای ایمان، دارم دیوونه میشم. چی به سر این زندگی میاد؟ چی به سر هانیم میاد؟ باید برم خونه خاله. باید باهاش حرف بزنم. این بار چیزی رو ازش مخفی نمیکنم. تو استراحت کن، من میرم، شب نشده برمیگردم. ایمان اما از جا بلند شد و گفت: با هم میریم. اینطور تنها بری کار دست خودت میدی. جلوی در خونه خاله از ماشین پیاده شدم و زنگ در رو زدم. طولی نکشید که صدای خدمی خونه رو شنیدم و کمی بعد در باز شد. وارد حیاط که شدم چشمم به دخترکم افتاد
که داشت دوچرخه سواری میکرد. لپاش گل انداخته بود. خاله هم با ذوق دنبالش میکرد و سعی میکرد میوه هایی که براش خاش کرده بود و به خوردش بده. هانیه با دیدن من جیغی از سر شادی کشید و دوید سمتم. محکم بغلش کردم و بوسیدمش. خاله با خوشحالی نزدیک شد و گفت خوش اومدی هما جان. قرار بود 2-3 روز دیگه بیاید که. چه بیخبر؟ پوزخندی زدم و هانیه رو به ایمان سپردم و گفتم خواست خدا بود زودتر بیام تا یه سری حقایق برام روشن بشه. خاله که مطمئن بودم از هیچی خبر نداره با یه حالت گیجی گفت منظور چیه هما جان؟ از چه حقیقتی حرف میزنی؟ نیم نگاهی به ایمان انداختم و گفتم میشه با هانیه برید داخل؟ ایمان هانیه رو با خودش برد داخل. هانیه ایمان رو ندیده بود، اما من اونقدر واسش ازش گفته بودم که ندیده عاشق شده بود و وقتی فهمید این مرد همون ایمان معروفیه که گاهی اوقات باهاش تلفنی صحبت میکنه، با هیجان همراهش به سمت سالن رفت. با رفتنشون خاله با نگرانی گفت جون به سرم کردی هما. چی شده؟ ماجرای زودتر اومدنمون و صحنه‌ای که تو خونه دیده بودم رو واسش تعریف کردم. اونقدر حالم بد بود که روی صندلی حیاط نشستم و با گریه گفتم این دومین باره که بهم نارو زده. البته من 2 بارشو دیدم. خدا میدونه تو این سالها چند بار دیگه با این زن بوده که من خبردار نشدم. یه بار به خاطر بچه‌ای توی شکمم ازش گذشتم و فرصت 2 باره‌ای به خودمون دادم. اما این بار دیگه نمیگذارم خاله، چون میدونم حسام تمایلی به ادامه این زندگی نداره که اگر داشت برای حفظ این زندگی میجنگید. میخوام طلاق بگیرم خاله. میخوام راحت شم از شر پسرت. خاله مات و مبهوت جلوم نشست و با صدایی که معلوم بود به زور از ته حلقش خارج میشه گفت میفهمی چی میگی هما؟ طلاق؟ میخوای طلاق بگیری وقتی پای یه بچه این وسطه؟ به همین راحتی؟ با یه مشکل میخوای جا بزنی؟ با عصبانیت گفتم با یه مشکل خاله؟ شما اینو یه مشکل ساده میبینی؟ من شوهرمو با یه زن تو تختم دیدم. ازش گذشتم چون فکر میکردم میشه به هر کسی یه فرصت برای جبران خطاهاش داد. فکر میکردم پشیمون شده، وگرنه 5 سال از عمرم رو کنار همچین آدمی هدر نمیدادم. الانم هرگز از تصمیمم بر نمیگردم، چون تحمل این زندگی رو ندارم. چون من آدمی نیستم که با این مسئله کنار بیام. اگرم یه بار اومدم فقط و فقط به خاطر بچم بود، نه هیچ چیز دیگه‌ای. حرفمو زدم و از جا بلند شدم. خاله دنبالم کرد و با التماس گفت صبر کن هما جان، کجا میری؟ وایسا من زنگ بزنم حسام بیاد ببینم حرف اون چیه. شاید داری اشتباه میکنی. اهمیتی به حرفاش ندادم. وارد سالن شدم. هانیه رو بغل گرفتم و اشاره‌ای به ایمان کردم و از خونه بیرون زدیم. خاله اما دست بردار نبود. تا دم در با همون اومد و مدام خواهش میکرد صبر کنم تا به عمو ایوب و حسام خبر بده بیان. واقعا خسته بودم و نیاز به استراحت داشتم. واسه همین بهش گفتم آخر شب تنها میام واسه حرف زدن و بعد از خونه‌شون بیرون زدم. عصرونه مختصری درست کردم و تو اتاق هانیه خوابیدم. نمیخواستم برم تو اتاق مشترکم با حسام، چون میدونستم روزهای زیادی رو با اون زن اونجا سپری کرده. ایمانم تو سالن سرشو گرم دیدن تلویزیون کرد. اونقدر حالم بد بود که 2 آرام بخش خوردم تا بتونم بخوابم. چشم که باز کردم ساعت از 10 شب گذشته بود و رو گوشیم 10 تماس از دست رفته داشتم. صدای خاله از تو نشیمن میومد. مشخص بود طاقت نیورده و وقتی دیده من نرفتم خودش اومده. موهامو مرتب کردم و به سمت سالن رفتم. خاله با عمو کنار ایمان نشسته بودن. خاله با دیدن من از جا بلند شد و گفت بالاخره بیدار شدی عزیزم. بیا بشین برات چایی بیارم. سلام سردی کردم و گوشه‌ای نشستم و گفتم ممنون خاله، چایی نمیخورم. شما هم برای چای خوردن نیومدید. لطفاً حرفتون رو بزنید. خاله خواست حرفی بزنه که با اشاره عمو ساکت شد. اما ایوب گلویی صاف کرد. هما جان، دخترم، ما اومدیم اینجا تا مشکل بین تو و حسام رو رفع کنیم. قبل از اومدنه داشتم با آقا ایمان میگفتم زن و شوهر تو زندگی 2000 نوع اختلاف و مشکل میشن. قرار نیست با اولین مشکل جا بزنن، مخصوصا وقتی پای یه بچه بیگناه این وسط باشه. شما 2 اول از همه باید به این بچه و آینده‌اش فکر کنید. حق به جانب گفتم من به فکر بچه‌م بودم و هستم که اگر نبودم سالها پیش همون زمانی که هانیه رو باردار بودم هرگز به این زندگی بر نمیگشتم. البته که اشتباه کردم. همون موقع باید قید این زندگی رو میزدم. اما اونی که بدون توجه به بچه‌اش به زن و زندگیش نارو زده پسر شماست. جای بازخواست کردن اون اومدید نشستید جلوی من از آینده بچه‌م میگید. خاله با ملایمت گفت عزیزم
ما قبل از اینکه بیایم اینجا با حسام حرف زدیم. پدرش واسه اولین بار تو زندگی دست روی پسرش بلند کرده. دلمون نمیخواست حرمت‌ها شکسته بشه. اما در برابر کاری که حسام کرده، این کمترین تاوان بوده واسش. ایوب قاطعانه بهش گفته اگر شما را از دست بده، حمایت ما رو تا ابد از دست میده. ما با اون اتمام حجت کردیم که الان اومدیم اینجا تا ازت بخوایم یه بار دیگه به خاطر دخترت ببخشی. حق هانی است که توی خانواده کامل بزرگ بشه، که سایه پدر و مادر با هم بالای سرش باشه. به این فکر کردی که بعد از جدایی چی به سر این بچه میاد؟ اونم دختری که به هر دوی شما وابستگی شدید داره. خودت از علاقه قلبی هانیه به حسام خبر داری. کلافه نگاهی به هانیه که از خستگی روی مبل خوابش برده بود انداختن. خاله که سکوت منو دید، به خیال این که دارم نرم میشم رو به ایمان گفت: ایمان جان، تو جای برادر هما، تو یه چیزی بهش بگو. به خدا اگر ما اومدیم اینجا به عنوان پدر و مادر حسام نیومدیم. هر اتفاقی هم بیفته من خاله تو هم عزیزم. تو تنها یادگار خواهرمی. من اگر حرفی میزنم صلاح تو رو میخوام. دوست ندارم خواهرزاده‌ای که کم از دختر خودم نداره تو زندگی شکست بخوره. نیم نگاهی به ایمان انداختم. دوست داشتم نظر اون رو هم بدونم. ایمان گلویی صاف کرد و گفت: به نظرم هما و حسام باید با هم صحبت کنن. اگر پای یه بچه وسط نبود، شک نکنید من خودم طلاق هما رو میگرفتم و برش میگردوندم ایران. اما مسئولیت این بچه به عهده هر دو نفره و هر کدوم باید به خاطرش از یه سری چیزا بگذرن. به نظر من تماس بگیرید حسام بیاد، حرفاشو با هما بزنه. اگر تونست رضایت هما رو جلب کنه که خیلی عالی. اگر نتونست من همه جوره پشت هما تا بتونه تمام حق و حقوقش رو از این زندگی بگیره. خاله رو ترش کرد و چیزی زیر لب گفت. مشخص بود زیاد از حرفای ایمان خوشش نیومده. اما انگوشیشو برداشت و با حسام تماس گرفت و ازش خواست خیلی زود خودش رو برسونه. حدوداً یه رو به بعد حسام دم در بود. خودم در رو باز کردم و با اخمای در هم اجازه دادم بیاد داخل. حسام سرکی کشید و با صدای آرومی گفت: اگر مشکلی نداری بریم بیرون حرف بزنیم. نمیخوام کسی حرفامونو بشنوه. سری تکون دادم و برگشتم تو سالن و به خاله گفتم گل پسرش چی گفته و خودم سری رفتم تو اتاق. بدون اینکه نگاهی به تخت و وسیله‌های اتاق بندازم، لباس پوشیدم و بیرون رفتم. خاله دم در ایستاده بود و داشت تون با حسام حرف میزد. منو که دید حرفشو قطع کرد و با نگرانی گفت: حسام جان مادر، یادت نره چی گفتم. هما دختر منه. دل دخترمو به دست بیار. حسام سری تکون داد و جلوتر از من به سمت آسانسور رفت. نگاه سنگین و نگران خاله رو تا آخرین لحظه روی خودم حس می‌کردم. اما اونی که این وسط از همه بیشتر نگران بود من بودم. منی که نمیدونستم آینده و سرنوشت خودم و بچم قراره چی بشه. تو ماشین حسام نشستم و خیره شدم به سیاهی شب. با خودم فکر کردم اگر هانیه نبود برای این زندگی می‌جنگیدم. قطعاً نه. بعد از یه بار بخشش قطعاً دیگه توانی برای جنگیدن نداشتم. حسام ماشینو کمی دورتر از خونه نگه داشت و به سمتم برگشت. میخوای چی کار کنی هما؟ پوزخندی زدم و گفتم: من اومدم تو جواب این سوالو بهم بدی. میخوای با زندگیمون چی کار کنی؟ من و هانیه اونقدر برات بی‌ارزشیم یا اون دختر خیلی برات ارزش داره؟ حسام سری تکون داد. بحث ارزش نیست هما. من اشتباه کردم. قبول دارم. اما گاهی وقتا اختیار دل آدم‌ها دست خودشون نیست. امیلی چند سال قبل از اینکه من تو رو بشناسم دوست دختر من بود. حتی چند سالی با هم زندگی کردیم. قبل ازدواجم با تو برای مدتی رابطمون به هم خورد. اما بعدها خود امیلی برگشت و اظهار پشیمونی کرد. براش مهم نبود من زن دارم. و خب منم وابستگی عمیقی بهش داشتم. قبل از تولد هانیه دوباره مشکلاتی به وجود اومد که خیلی جدی رابطمون قطع شد و من برگشتم ایران دنبال تو. اما نزدیکای تولد 1 سالگی هانیه بود که دوباره با هم تماس گرفت. اوایل جوابشو نمیدادم، اما اونقدر رفت و اومد و گریه کرد که کم کم نرم شدم. رگ خواب منو خوب میدونست. به هر حال چند سال با هم زندگی کرده بود. مشکلی هم با حضور تو توی زندگیم نداشت. دختر خوبیه. یکم زود عصبی میشه اما عشقش نسبت به من واقعیه. اونقدر کفری شده بودم و حالم داشت بد میشد که با حرص حرفشو قطع کردم و گفتم: خجالت بکش. منو آوردی اینجا از عشق اون دختر بگی؟ خاک بر سر من که قبول کردم حتی به اکراه بیام دوباره باهات حرف بزنم. حرف آخر تو همین اول بزن حسام. منو همینقدر معطل نکن. اینقدر واسه من آسمون ریسمون نباف. اگر اینجا فقط به حرمت حرف ایمان و نون و نمکیه که با پدر و مادرت خوردم. وگرنه تو حتی ارزش این که کنارت بشینم رو هم نداری.
حسام نفس عمیقی کشید و بعد از سکوت کوتاهی گفت: من بابت تمام سختیایی که کشیدی متاسفم هما. ببخش که حماقت و نادونی من کار رو به اینجا کشون. بعد این میخوام تو انتخاب کنی. اگر میخوای من دور امیلی رو خط میکشم و به خاطر هانیه کنار هم زندگی میکنی. اگرم حرفش رو قطع کردم و با عصبانیت گفتم: شما خیلی لطف میکنی پدر نمونه. این حجم از فداکاری اذیتت نکنه یه وقت. واقعا فکر کردی من اونقدر حقیر و بدبختم که ازت بخوام بمونی تو این زندگی؟ با خودت گفتی هما بی کس و کاره. لابد التماسم میکنه. نه جونم، اشتباه کردی. من تنها ترین آدم روی زمینم باشم باز التماس یکی این تو رو نمیکنم. اگر اینقدر دلت با اون دختر است بفرما منو طلاق بده. هانیه رو هم جای مهریه بهم بده. خودت هم برو پی عشق و حالت. اون بار اولم وقتی تازه باردار شده بودم اشتباه کردم که به خاطر داشتن پدر نالایق این تو برگشتم به این زندگی. دختر من به پدری مثل تو نیاز نداره. نبودن پدری مثل تو خیلی بهتر از بودنشه. درد بی پدری خیلی بهتر از بودن در کنار پدری این توئه که حتی لیاقت اسم پدری رو نداری. کلافه گفت: خیلی خوب. چرا انقدر عصبانی میشی؟ داریم حرف میزنیم هما. خودت میدونی پدر و مادرم تحت هر شرایطی مانع این جدایی میشن. اگر تصمیم به جدایی داری باید پنهونی این کارو بکنی. حتی اگر بخوایم تو سفارت این کارو بکنیم خبرش به گوش آقام میرسه. اگر موافق باشی بریم ایران. به بهونه سفر. همه چیز که تموم شد من برمیگردم خودم واسهشون توضیح میدم. تمام تن و بدنم از شدت خشم و بغض میلرزید. باورم نمیشد به همین راحتی کنارم گذاشته باشه و دوست دختر سابقش رو به من ترجیح داده باشه. البته به من که نه. منظورم به دخترمون بود. هرچند من قصد بخشیدن حسام رو نداشتم. ولی اینکه انقدر راحت با این موضوع برخورد کنه و ما رو به راحتی کنار بذاره خیلی واسم سخت بود. با خشم از ماشین پیاده شدم. سردرد بدی اومده بود سراغم. اونقدر تو اون مدت فشارم بود که دوست داشتم جیغ بکشم و خودم رو خالی کنم. دیر وقت بود و باید میرفتم خونه. زیاد از خونه دور نشده بودیم. واسه همین راهم رو به اون سمت کش کردم. کل مسیر رو گریه کردم و به سالهایی که کنار اون مرد خائن گذرونده بودم فکر کردم. به عمری که تلف کردم. به عشقی که به پاش ریختم. به چشم بستن روی خطاهاش. حقم این نبود. بعد از این همه ماجرا حقم این نبود که زندگیم از هم بپاشه. نه فقط به خاطر خودم. به خاطر دخترم. دختری که دلم میخواست شبیه به من بزرگ نشه. دلم میخواست زیر سایه پدر و مادر و توی خونه پر از عشق بزرگ بشه. دم در ورودی که رسیدم چشمم به حسام افتاد که جلوتر از من رسیده بود خونه. با دیدنم جلو اومد و گفت: هما، خواهش میکنم. بخوای با این حال و روز بری داخل مامان همه چیزو میفهمه و بعدش دیگه نمیتونیم کاری کنیم. بیا جوری وانمود کنیم که انگار همه چیز به خیر گذشته. نفس عمیقی کشیدم و گفتم: شاید نقش بازی کردم واسه تو راحت باشه پسر خاله. اما من عین تو نیستم. نمیتونم نقش آدمای خوشحالو بازی کنم وقتی از درون دارم نابود میشم. جلوتر ازش وارد ساختمون شدم. تا دم در باهام اومد و گفت: حداقل بگو قراره به هم فرصت بدیم. بعد به همین بهونه یه سفر میریم ایران. این به نفع خودته. نگاه تندی بهش انداختم و بی حرف در خونه رو باز کردم. چقدر این مرد وقیح بود. با ورودم خاله سراسیمه جلو اومد. نگاهی بهمون انداخت و با نگرانی گفت: چی شد؟ حرف زدید؟ سکوت کردم و سرم رو پایین انداختم. حسام اما سری تو جلد خوشحال و راضی خودش فرو رفت و گفت: قراره به هم یه فرصت دیگه بدیم مامان. برنامه یه سفری که کنسل شده بود و دوباره میریزیم تا یکم حال و هوامون عوض بشه. خاله با شوق بوسه‌ای به صورتم زد و گفت: الهی قربونت برم دخترم. کار خیلی خوبی کردید مادر. به خدا از نگرانی شما و آینده این طفل معصوم لحظه آروم و قرار نداشتم. بعدم یکم نشستن و خاله مدام سعی می‌کرد از علاقه حسام به من و زندگیش بگه. اما من اونقدر کلافه بودم که انگار حسام متوجه شد که به بهونه خستگی خاله و عمو رو راهی خونه‌شون کرد. بعد از رفتنشون همونطور که میزو جمع می‌کردم به سردی رو به حسام گفتم: حالا که رفتن تو هم برو. نمیخوام ببینمت. ایمان با تعجب گفت: مگه با هم حرف نزده بودید؟ گفتید به هم فرصت میدید که. پوزخندی زدم و گفتم: داشتیم نقش بازی می‌کردیم ایمان. تا خاله اینا متوجه نشن. چون اگر بدونن مانع جداییمون میشن. آقا دلش زن بلونده چش رنگی میخواد. براش هم مهم نیست که دختر داره. ایمان با خشم و عصبانیت بلند شد و گفت: لیاقت شما رو نداره. بهت گفته باشم هما. حق نداری از مهریه و حق و حقوقت بگذری.
حسام یهو با طعنه گفت به سلامتی وکیل هما شدی؟ ایمان جلوش قد علم کرد. هر دو ورزشکار بودن و هیکلی. ایمان البته قد بلندتر و درشتر بود. کلافه بینشون قرار گرفتم و رو به حسام گفتم برو بیرون حسام. اصلا حوصله بحث و جدل ندارم. من حرفامو بهت زدم. در قبال حضانت هانیه مهریم رو میبخشم. کسی هم نمیتونه نظرمو عوض کنه. حالا هم برو به عشقت برس. برو آقا. برو تا جلوی بچه دهنم باز نشده و اون چه که نباید و نگفتم. حسام با خشم از خونه بیرون زد و در و جوری بست که از جا پریدم. مردک یه جوری طلبکار بود که انگار من مقصر بودم. با رفتنش ایمان عصبی گفت واسه چی حرف از بخشش مهریه میزنی؟ میتونی با همون مهریه کاری کنی تو تنگنا قرار بگیره. کلافه گفتم تمومش کن ایمان. مگه پول و مهریه واسه من زندگی میشه؟ به چه دردم میخوره این پول؟ عوضش حضانت هانیه رو میگیرم تا خیالم راحت باشه. احمقی دیگه. حضانت دختر تا 7 سالگی با مادرشه. بعد از 7 سالگی هم شک نکن هانیه راضی نمیشد برگرده پیش پدر عیاشش. بی‌حوصله به سمت اتاقم رفتم و قبل از بستن در گفتم اگه احمق نبودم الان وضع زندگیم این نبود ایمان. الانم نه به خاطر خودم بلکه به خاطر هانیه نمیخوام جنگ و جدل کنم. 10 برابر اون مهریه فدای یه تار موی دخترم. فدای آرامش و خوشبختیش. اینا رو گفتم و در رو بستم و روی زمین آوار شدم. سرم رو روی زانوم گذاشتم و زدم زیر گریه. باخته بودم. من زنی بازنده بودم که شاید از همون اولین باری که خام شدم و جواب مثبت دادم به مردی که با فرهنگی متفاوت از من بزرگ شده بود بازنده میدون شده بودم. نه حمایتای خاله و نه تهدیدای عمو نمیتونست حسام عاشق کنه. نمیتونست کاری کنه که منو دوست داشته باشه. حسام انتخاب خودش رو کرده بود. درست یا غلط مسیرش رو از ما جدا کرده بود و من آدمی نبودم که بخوام به زور تو زندگی یه نفر بمونم. اصلا همون چند سال پیشم اشتباه کردم که به خاطر بچه‌ای توی شکمم برگشتم به این زندگی نکبت. اون شب تا خود صبح انگار تو جهنم بودم. خواب چشمم نمی اومد و از فرط گریه نفسم به شماره افتاده بود. دلم میخواست مادرم زنده بود تا سر روی زانوش بذارم و از قصه هام بگم. از دلی که داشت پاره پاره میشد از غم. از قصه‌ای که انگار تمومی نداشت. انگار خدا از همون اول گل من رو با غم سرشته بود. اما هرچی که بود من تو اون دنیا تنها بودم و باید جوری رفتار میکردم تا هیچ کس متوجه شکستم نشه. همون شب وقتی روی تخت مشترکم با حسام خوابیده بودم خیره شدم به عکس عقدمون و با خودم عهد بستم گریه هام رو بذارم برای خلوت خودم و جلوی این مرد خودخواه حتی قطره اشک نریزم. کل وسایلم رو جمع کرده بودم و علنا دیگه هیچ نشونه‌ای از من تو اون خونه نبود. قصد برگشت نداشتم. شاید برای تمدید ویزام هر 6 ماه یه بار تا فرودگاه می اومدم و برمیگشتم. اما قطعاً دیگه نمیخواستم تو این کشور زندگی کنم. هرچند خاله میگفت خاک این کشور دامنگیره. اما واسه من خاک و هواش دلگیر بود و حس میکردم نفس کم میارم. 2 تا از چمدونای بزرگ رو ایمان با خودش برد و من و حسام و هانیه قرار بود یه روز بعد از ایمان بریم ایران. چون واسه هممون توی پرواز جا نبود. از خاله خداحافظی کردم و عمیق بوسیدمش. دلم براش تنگ میشد. این زن هر چقدر هم اشتباه کرده بود بازم در حق من مادری کرده بود و تو اون سالها خیلی خوب جای خالی هانیه رو برام پر کرده بود. تو بغل امن و گرم عمو فرو رفتم و حسرت خوردم بابت از دست دادن همچین پشتوانه محکمی و لعنتی فرستادم به حسامی که اینطور منو دخترشو نادیده گرفت و گند زد به زندگی آینده و خوشبختیمون. به سختی جلوی گریه کردنم رو گرفتم. خاله با شک و تردید نگام کرد و گفت هما جان خوبی مادر؟ لبخند محوی زدم و گفتم خوبم خاله خوبم. با نگرانی دستم رو گرفت و گفت اما من حس بدی دارم عزیزم. نمیدونم چرا دلشوره دارم. چشمات پر از غمه هما جان. خدای نکرده به من که دروغ نگفتی. هان رابطت با حسام خوبه؟ همه چیز تموم شد؟ تونستی ببخشیش؟ با اطمینانی ساختگی گفتم واسه بخشش هنوز زوده خاله. اما نگران نباشید. این سفر فرصت خوبیه تا یکم به خودمون و زندگیمون فکر کنیم. خیالش رو راحت کردم و بعد از آخرین اعلام پروازمون دستی براش تکون دادم و به سرعت رو گرفتم ازشون. چون دیگه نمیتونستم جلوی اشکامو بگیرم. سوار هواپیما شدیم. هانیه رو وسط نشوندم و خودم کنار پنجره نشستم و چشمامو رو هم گذاشتم. نمیخواستم حتی کلمه‌ای با حسام حرف بزنم.
هرچندونم انگار هیچ تمایلی به حرف زدن با من نداشت. مستقیم رفتیم اهواز و از اونجا من و هانیه رفتیم آپارتمان من. و حسام نمیدونم. حتی ازش نپرسیدم کجا میری. همونجا تو فرودگاه بعد از تحویل گرفتن بارمون همراه هانیه به سمت ایمان رفتیم. و حتی برنگشتم نگاه کنم ببینم حسام تو چه وضعیتیه. باید میرفتم و ازش دور میشدم تا بتونم با گریه کردن کمی خودم رو آروم کنم. ایمان آخرین ساک رو تو سالن گذاشت و گفت شام سفارش دادم. تا لباساتون رو عوض کنید و دوش بگیرید شام رو میارن. سری تکون دادم و ازش تشکر کردم و با خودم فکر کردم اگر ایمان نبود چی به سر من میومد. شاید اگر حمایتش نبود هیچ وقت فکر جدایی به سرم نمیزد و با وجود نار و زدنهای متعدد حسام مجبور میشدم باهاش تو اون زندگی نکبتوار بمونم. فردای اون روز حسام مثل همیشه شیک و مرتب دم در آپارتمانم پیدا شد. بوی عطرش کل راهرو رو گرفته بود و انگار که فتح بزرگی کرده باشه لبخند از لبش دور نمیشد. تماس گرفته بودم تا منیر خانم بیاد خونم. اونم از خدا خواسته 9 صبح در خونم بود. با خیال راحت هانیه رو بهش سپردم و همراه حسام رفتیم دفتر مصطفوی تا برای طلاق توافقی اقدام کنیم. میخواستم به مصطفوی وکالت بدم و خودم همراه هانیه سفری به شمال بریم و کمی آب و هوا عوض کنیم. ایمانم اونقدر پیله کرده بود تا راضی شده بودم منیر خانم رو هم همراه خودمون ببریم. مقصدمون یه اقامتگاه تفریحی تو دل کوه و جنگل بود که برای یکی از دوستای مصطفوی بود و به مدت 1 هفته اجارش کرده بودم. جواب آزمایش عدم بارداری رو تحویل مصطفوی دادم و بعد از شرکت تو یکی از جلسات دادگاه فهمیدم پروسه طلاق توافقی اونقدر که از اسمش مشخص بود ساده نبود. قاضی پرونده مدام تلاش میکرد با وقت هدر دادن و فرستادن ما به مشاوره طلاق عقب اندازه بلکه یکی از ما کوتاه بیاد. مصطفوی هم در تلاش بود با نفوذی که داشت زودتر رأی دادگاه رو برای طلاق بگیره. حسام ساکن یکی از بهترین هتل‌های اهواز بود و مدام بابت طولانی شدن پروسه طلاق غر میزد و من برای فرار از اون شرایط هانیه رو به منیر خانم سپردم و بیخبر از ایمان بلیطی به مقصد تهران گرفتم تا از اونجا راهی رشت بشم و برم به اقامتگاهی که مصطفوی خیلی تعریفش رو میکرد. حس میکردم نیاز دارم به تنهایی، به سکوت و دور بودن از هر چیزی که منو به یاد زندگی گذشتم مینداخت. حتی اگر اون چیز دختر عزیز کرده ای بود که طاقت قطره اشکش رو نداشتم. میدونستم منیر خانم عین چشماش هانیه رو دوست داره و اونو نوه خودش میدونه. واسه همین خیالم بابتش راحت بود. با رسیدن به رشت پیامی به ایمان دادم و براش نوشتم که نیاز به سکوت و تنهایی دارم. بهش اطمینان دادم حالم خوبه و به خاطر هانیه که شده قوی تر از قبل برمیگردم و نمیذارم آب تو دل دخترکم تکون بخوره. و در نهایت شماره خطی که تازه خریده بودم رو بهش دادم و ازش خواهش کردم باهاش تماس نگیره مگه اینکه کار واجبی داشته باشه. بودن توی اون کلبه چوبی که پشتش رود آبی جریان داشت و روبروم تا چشم کار میکرد جنگل بود و سرسبزی واقعا حالم رو بهتر کرده بود. من ساکن یه اتاق آروم از طبقه بالای اون اقامتگاه بودم و صاحب اقامتگاه که زن و مرد تقریبا مسنی بودن همراه نوه‌شون که دختری 17-18 ساله بود ساکن طبقه پایین. مزاحمتی واسه من نداشتن. هر سه بعده واسم غذا می آوردن و گاهی با نوه‌شون که اسمش ناهید بود تو جنگل قدم می زدیم. حالم بهتر شده بود. دور بودن از اون فضا، ندیدن حسام و تموم شدن بحث‌های بی‌نتیجه‌ام با منیر خانم که طلاق رو یه ننگ میدونست و ازم میخواست حسام رو ببخشم و به خاطر هانیه باهاش ادامه بدم حالمو بهتر کرده بود. دیگه تپش قلب نداشتم. دستام به آنی به لرزه نمیافتاد و فکرای زیادی به سرم زده بود. میخواستم بعد از برگشتنم به اهواز واسه خودم کاری را بندازم و البته تو این مسیر باید از امیر و ایمان کمک میگرفتم. بعد از 1 هفته درست صبح روزی که داشتم وسایلم رو جمع میکردم تا برگردم رشت و از اونجا برم تهران و تا شب نشده برسم اهواز ایمان توی پیام کوتاه خبر از صادر شدن و حکم طلاق توافقی داد و گفت برای بریدن آخرین ریسمان نیاز به حضور خودم هست تا تو محضر خطبه طلاق جاری بشه و حسام بشه غریبه ترین آدم زندگی. مردی که سالها باهاش سر روی بالش گذاشته بودم قرار بود با خوندن چند جمله بشه نامحرم ترین آدم دنیا. و آخ که چقدر دلم گرفته بود بابت این جدایی و دوری. الکی نبود. نزدیک به 6-7 سال باهاش زندگی کرده بودم. خندیده بودم. گریه کرده بودم. از دردامون به هم گفته بودیم. التیام بخش قصه های هم شده بودیم.
نمیگم عاشق و شیدای حسام بودم. نه، چون بعد از اون باری که به هم نارو زد دیگه اون عشق اولیه بر نگشت. اما خب دوستش داشتم. حسام رو، زندگیم رو، خونمونو، کوچمونو، حتی همسایه هایی که همزبونم نبودن رو. و حالا با یه تصمیم داشتم همه رو از دست میدادم و عجیب حس بی‌پناهی داشتم تو اون روزا. هانیه بود، ایمان بود، منیر خانم بود. حتی مصطفی بعد از سالها وکالت حالا نقش یه برادر رو داشت برام. اما من بازم تنها بودم و دلگیر از روزگاری که انگار روزای خوشش برای من نبود. یا لااقل هنوز روی خوشش رو به من نشون نداده بود. برگشتم اهواز، خسته اما قوی تر از گذشته. به خودم قول داده بودم تکه تکه های وجودم رو با دست جمع کنم و به هم بچسبونم. گریه هامو کرده بودم، حسرتامو خورده بودم و حالا اومده بودم تا قوی تر از گذشته دندون لقی رو بکنم که عجیب بهش عادت کرده بودم. خطبه طلاق خونده شد. مهریه‌مو بخشیدم و در عوض حضانت هانیه رو گرفتم تا دخترم کنار خودم بزرگ بشه. هرچند هانیه وابستگی عمیقی به پدر و خانواده پدریش داشت و من عمیقاً دوست داشتم برخلاف خودم تو کانون گرم خانواده بزرگ بشه. اما تصمیمی که پدرش گرفته بود انتخابای منو محدود کرده بود. آخرین امضا رو روی برگه زدم و سرمو بالا گرفتم و به این فکر کردم که این زندگی از اولم مال من نبوده و من انگار به زور خودمو توش جا داده بودم. قدمی به عقب برداشتم. شب گذشته نخوابیده بودم و سرم از درد داشت میترکید. همه چیز تموم شده بود و حالا ترس عجیبی همراهم بود. ترس از این که نتونم تنهایی دخترکمو بزرگ کنم. ترس از این که بدون حسام و خانواده‌اش که سالها حامی من بودن کم بیارم. ایمان بازومو گرفت و زیر گوشم زمزمه کرد: قوی با شما، اجازه نده شکستت رو ببینه. لبخند تلخی زدم و تو دلم گفتم دیگه چه اهمیتی داره حسام منو چه شکلی ببینه. اون منو نخواسته بود، منو پس زده بود و شکستن یا قوی موندن من چیزی رو تغییر نمیداد. از محضر بیرون زدیم و همپای ایمان به سمت ماشینش رفتم. هنوز دستم روی دستگیره در قرار نگرفته بود که اسمم رو از زبون حسام شنیدم. نفس عمیقی کشیدم و به سمتش برگشتم. با چند قدم بلند خودشو به هم رسون. روبروم ایستاد و گفت: ببخش شما بابت تموم خطاهام. ببخش و اینو ازم قبول کن. جعبه ای رو به سمتم گرفت. نیم نگاهی به جعبه انداختم و با صدای ضعیفی گفتم: این چیه؟ یه هدیه از طرف من. برای خودت و هانیه. به هر حال هانیه دختر منم هست. وظیفه منم هست تو هزینه‌هاش کمک حالت باشم. پوزخندی زدم و با غرور گفتم: من اونقدر مال و ثروت دارم که بتونم 10 تا این تو رو بخرم و آزاد کنم حسام. اونقدر دارم که 7 نسل بعدم بتونن بخورن و بریزن و کم نگیرن. دختر من نیازی به پول و بخشش پدر بیمهرش نداره. چیزی که هانیه نیاز داره محبت پدرانه است که تو با خودخواهی ازش دریغ کردی. غیر از اون به هیچی نیاز نداره. منم اونقدر دارم که چشم اموالی که تو به عنوان باج از پدرت گرفتی نداشته باشم. اینو گفتم و در ماشینو باز کردم. حرفم براش سنگین تموم شده بود که با خشم و صورتی لرزون داشت نگام میکرد. با آرامش کمربندم و بستم و رو به ایمان که با اخمایی در هم از آینه داشت حسامو نگاه میکرد گفتم: حرکت کن ایمان، اینجا نفسم میگیره. ایمان که حرکت کرد تو خودم جمع شدم و با غصه گفتم: برو سر مزار مامان، دلم براش تنگ شده. آخرین تکه سیب زمینی رو به خورده هانیه دادم و از جا بلند شدم. 3 روز از جداییمون گذشته بود و حالا که حسام از زندگیم حذف شده بود و برگشته بود کویت، انگار قبول این اتفاق برام راحت‌تر شده بود. هرچند پناه برده بودم به قرصای آرام بخش و بدون اونا خوابم نمی برد. اما خب گذر زمان انگار همه چیزو حل می‌کرد. صدای زنگ گوشیم که بلند شد و شماره خاله رو دیدم، فهمیدم بالاخره خبر بهشون رسیده و وقت سوال جواب کردنه. راستش اصلا حوصله نداشتم، اما خب بالاخره باید باهاش حرف می‌زدم و بهش میگفتم پسرش مقصر این جدایی بوده تا از من دلگیر نشه. به هر حال این زن خالم بود و حق داشت بگردنم. گوشی رو که برداشتم صدای گریه ضعیف خاله رو شنیدم. صدای منو که شنید گریهش اوج گرفت و بین همون گریه کردن و گفت: چی کار کردید شما هما جان؟ چی کار کردید؟ دور از چشم ما طلاق گرفتی؟ نگفتی یه خبر به ما بدی تا جلوی این ماجرا رو بگیریم دخترم؟ این بود رسمش. 1 ساعتی باهاش حرف زدم. از خواسته ی حسام گفتم، از همایی که جون جنگیدن نداشت، از عشقی که انگار از اولم لااقل از طرف حسام وجود نداشت، از حسامی که چشم بست روی دخترشو ترجیح داد به عشق دوران مجردیش برسه،
از خودم که نمیخواستم تحمیل بشم به حسام و از زندگی جدیدی که قصد داشتم بسازم. بهش اطمینان دادم که هرگز دلخوری از اونو اما ایوب ندارم. حتی برای راحتی خیالش گفتم از حسامم دلخور نیستم. هرچند بودم، اما گفتنش دردی رو دوا نمی‌کرد. همه چیز تموم شده بود و شروع دوبارش حماقت محض بود. خاله با گریه گفت شرمندگی روی مادرت شدم. تو رو به هم سپرده بود. ازم قول گرفته بود عین دختر خودم بدونمت. با محبت گفتم من تو تمام این مدت و حتی بعد از این اتفاق خودم و دختر شما میدونم خاله. شما مادری کردی در حقم. مگه میشه یادم بره؟ مشکل ما ربطی به شما نداشت. بعد اینم شما خاله منی، مادر منی، مادر بزرگ دختر منی و هر وقت بخوای من هانیه رو میارم تا ببینی. فقط تو رو به روح خواهرت قسم خودتو سرزنش نکن. واسه اتفاقی که نمیتونستی تغییرش بدی قصه نخور. زندگی همینه خاله جون. خوشی و ناخوشی داره و دست بر قضا ناخوشیاش فعلا نصیب من شده. اما من اونقدر قوی هستم که از پس همش بر بیام. فقط واسم دعا کنید تا از پسش بر بیام. تلفنو که قطع کردم از شدت خستگی و انرژی که از دست داده بودم خودم رو روی مبل انداختم و خیره شدم به سقف سفید و طلایی بالای سرم. چشم بستم و تصور کردم روزای خوش بچگیم رو در کنار پدر و مادرم. رویا بافتم. رویای روزهایی که هرگز ندیده بودم. 6 ماه بعد ساک هانیه رو تحویل دادم و کارت پروازا رو گرفتم. بعد از 6 ماه داشتم میرفتم کویت، هم برای تمدید ویزا و هم برای دیدن خاله. خودم قصد موندن نداشتم، اما خاله اونقدر اصرار کرده بود که راضی شده بودم 20 روزی هانیه پیششون بمونه. از حسام هیچ خبری نداشتم. یعنی اون چند ماه اول خاله سعی میکرد ازش خبر بده و اون رو پشیمون و پریشون جلوه بده. اما من هیچ میلی برای خبر گرفتن ازش نداشتم و ترجیح میدادم سرم به کاری که داشتم را مینداختم گرم باشه. با کمک امیر و ایمان یه مغازه بزرگ تو مرکز شهر اجاره کرده بودم و امیر مسئول خرید جنس شده بود تا قبل از سال تحویل بتونیم مغازه رو دکور و افتتاح کنیم. اینجوری هم امیر مشغول به کار میشد، هم من سرم گرم میشد. ایمان اصرار داشت درسم رو بخونم، اما واقعا توانش رو نداشتم. عوضش باشگاه میرفتم. ماشین خریده بودم و سعی میکردم زیاد تو خونه نمونم. چند تا دوست توی همون باشگاه پیدا کرده بودم و با هم مهمونی میرفتیم و کافه و کلا وقتم رو با اینجور کارا پر کرده بودم. ایمانم حالش بهتر شده بود. هرچند غم نبود لیلا چیزی نبود که با گذر زمان از بین بره. اما همین که برگشته بود سر کارو داشت تلاش میکرد تا روح زخمیشو التیام ببخشه واسه من کافی بود. اون روزا ما عجیب هم درد و هم قصه هم شده بودیم. هرچند درد من و ایمان با هم فرق داشت، اما نبود شریک زندگیمون ناخودآگاه ما رو به هم نزدیک کرده بود. یادم اواخر بهمن ماه بود که هانیه رو به خاله سپردم و بعد از کلی سفارش و قول گرفتن از خاله بابت اینکه این چشماش مراقب دخترم باشه برگشتم ایران. جز مصطفی کسی از این رفت و برگشت یه روز خبر نداشت. پاکی تو فرودگاه گذاشتم، یهو چشمم به ایمان افتاد. با اخمایی در هم منتظرم بود. کیف دستیمو برداشتم و جلو رفتم. با دیدنم دست به سینه با طعنه گفت خودسر شدی هما. همینجوری دستی بردی هانیه رو دادی تحویل شوهرت؟ نگفتی اگر اون بچه رو با خودش ببره جایی که دست تو بهش نرسه چی میشه؟ نگفتی یه وقت از کویت خارجش میکنه و میبرتش جایی که ندونی کجاست؟ با اینکه کمی از حرفش ته دلم خالی شده بود، اما ابروی بالا انداختم و گفتم والا من تهش نفهمیدم مصطفی وکیل منه یا تو؟ از کی تا حالا راپورت کارای منو به تو میده؟ دنبالم را افتاد و با عصبانیت گفت از همون وقتی که تو تصمیمای احمقانه میگیری. چی با خودت فکر کردی هما؟ ایستادم و به سمتش برگشتم. میدونستم هانیه رو عین دختر نداشته خودش دوست داره، اما دوست نداشتم تو این مورد دخالت کنه، چون نمیخواستم هانیه این من حسرت نبودن و نداشتن خانواده رو بکشه. واسه همین گفتم ایمان درسته تو برادر منی، ولی بهت اجازه نمیدم تو تمام مسائل زندگیم دخالت کنی. هانیه رو بردم پیش پدر بزرگ و مادر بزرگش. اونقدرم بهشون اطمینان دارم که شک ندارم اسفند نشده بچم کنارمه. خیره شد تو صورتم. حس کردم میخواد حرفی بزنه، اما دو به شکه. دست کردنش رو که دیدم از کنارش رد شدم که حس کردم زیر لب گفت دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.